من ولات بختیاری یه جایی هد به اسم لاحوش. یه تک درخت بید و چونه که طی چشم قد کشیده و یه جور نماد استقامت سرسبزی و تهنایی من دل گر برد. البته بید چشمن داره ولی بازم مردم بسگن بید بی کس. حالا که فرگه کنم تو همو بیدی و ما همو چشمه. موز دل کوه زیدم سرا که تو قد کشی. بیدم که تو با باد حرف زنی. اما وقتی قد کشیدی سایه وندی و لشقای بلندت من هوای ولات رقصیدن همه اسم تو نبردن. اما چه ایوی داره؟ من هر برگ، من هر لشک و من هر بادی که من موج پلاتره محمدم. مخم دلم خواست که تو قد کشی، مخم دلم خواست تو سر بلند بوی، مخم دلم موفق بینومد. تا وقتی ریشه من جون مداری، همسی دل تو زندم. حالا مردم هر چه گم بگو.